اینا مأموریت دارن که ایران را به نابودی ببرن. خب میبرن دیگه. ولی من نیستم که این کار نشه. اگر که بنا باشه. بوی خیانت از زهر دروغ و طمع و زور و اهانت این قوم نکردند به ناموس برادر. چه بیتابانه میخواهمت ای دوریت آزمون تلخ زنده به دوری. مردی که جان و عشق و جهانش ایران جاودانه سرشار نور بود، مردی که مرگ را معنای زندگی بخشید و لحظه لحظه سر وجودش چونان شهاب در آسمان میهن من پر میکشید، با دستهای سرد جنایت خاموش شد. پروانه‌ای بر بالهای نرمش تا بارگاه خورشید می رود. آن مرد پاک روان را روزی که پادشاه جنرال سربلندش را تکریم کرد و شیطان را بخشید، جنرال باور نداشت در سالهای بعد ابلیس قصد جانش را خواهد کرد. بر جایگاه آتش و مرگ باران تیر می بارد و پاک روان جاودانه شد. علیرضا نوری‌زاده، چهارشنبه 16 آذر ماه، 7 دسامبر به شما سلام. من امروز یه مهمان مخصوص دارم، تا به حال مثل او رو نداشتم. زندگیشو که نگاه میکنم، آدم از یه طرف برسه به میرزا طی‌خان امیرکبیر، از یه طرف فتح‌الله پاکروان، یکی از دیپلمات‌های برجسته ایران که دیپلمات با فرهنگ، اهل کتاب، اهل نوشتن ترجمه است، در سال‌های سفارتش منشأ خدمات بزرگ بوده، و بعد دختر ژنرال حسن پاکروان. من درباره حسن پاکروان لازم نیست زیاد حرف بزنم، چون همه میگفتن. یادم هست زنده یاد دکتر بختیار میگفت، اون ساواک فامیل من درست کرده بود، تیمور بختیار، که فامیل خودم بود، ما رو مینداخت زندان اذیت میکرد، پاکروان ما رو بیرون میآورد، میشست فرانسه با هم حرف میزدیم، صحبت میکردیم، شعر میخوندیم و بعد میگفت تشریف ببرید منزل. این آدم در تمام طول زندگیش، از اون روزی که از سنسیر فرانسه فارغ التحصیل شد و برگشت به کشورش خدمت کرد، عنوان ساواک رو داشتن میتواند عنوان بدی باشه، کما که برای نصیری بد بود، حتی مقدم که به اینا خدمت کرد، ولی پاکروان با خوشنامی آمد و با خوشنامی رفت. دورانی هم که وزارت اطلاعات و جهانگردی رو داشت، در اون دورانم رفتارش با مطبوعات رفتاری انسانی بود. من همه اینا رو میگم برای نسل جوان، برای فرزندان و نوادگان ما که شاید ندونن. خمینی وقتی اومد، همه انتظار داشتن پاکروان مسئول باشه از خلخالی و آدم کشان او. ولی خمینی کینه داشت، بعد نمیخواست مردی که باعث زنده موندنش شده زنده بمونه، که مبادا یه جایی بگه آره من باعث نجات خمینی شدم، در حالی که او هیچ وقت نمیگفت. منت بر سری کسی نمیگذاشت، چون اهل مرگ نبود، زندگی میبخشید، زندگی رو نمیذاشت قطع بشه. حالا شما فکر کنید بعد از این همه سال، 44 سال، 43 سال و نیم از اعدام پاکروان گذشته، من ایران بودم، پیکرش رو دیدم، یه روز ما رو صدا زدن که بیان برای محاکمه، رفتیم
رسیدیم پارک روان نبود. چی شد؟ محاکمش تموم شد. 2 دقیقه ای. حتی خود خلخالی اعتراف کرد که اون یکی رو نباید میکشتن. خود خلخالی جلاد. و بعد اون تصویرش که در روزنامه ها چاپ شد. خیلی ها گریستن. یادم هست علی باستانی معاون سردبیر اطلاعات زار میزد. چون خوب میشناختش. همه شون رفتن. کارنامه هایی در دست رفتن ولی پارک روان با سر بلندی رفت. حالا من امروز در خدمت بانو سعیده پارک روان هستم که چونان میراث خانواده نویسنده است، حکایت نویسه، گزارش حکایت نویسه، مثل کتاب آخرش که در رابطه به نوعی با رویدادهای 2009 و قتل ندا آقا سلطان و باقی است. درود میفرستم به شما خانم پارک روان. خیلی لطف داری نسبت به خانوادم، نسبت به پدرم. هر دفعه اسم ایشون رو از اشخاصی مثل شما میشنوم میبینم که چه اثری گذاشته روی همه. رابطه شما با پدرتون چجوری؟ اصلا بی نظیر. یعنی دخترها خیلی به پدرشون، مخصوصا دختر اول به پدرشون نزدیکن، ولی پدرم انقدر انسان واقعا خارق العاده ای بود. نمیتونم بگم مثل همه روابطای پدر و دختر بود رابطمون. هیچ وقت اصرار نمیکرد. این کسی که به عمرم ندیدم کسی انقدر کتاب خونده باشه، انقدر زبون بدونه، انقدر با فرهنگ باشه، هیچ وقت به من نگفت آیا این رو خوندی؟ بهتر این رو بخونی، درست این باشه، آیندت این باشه، اینطور بساز زندگی تو. فقط بود اونجا جلوی من و میدیدم که راه زندگی همینه. البته بچه بودم من، وقتی پدرم رو کشتن 30 و خورده‌ای سال داشتم. همه چیز رو نمیتونستم درک بکنم که یعنی چه کسی مثل او چجوری زندگی میکنه، چجوری فکر میکنه، چجوری میخواد که کسانی که از او میمونند یک مقداری چیزی درک کرده باشن. هیچ وقت درس نمیداد، هیچ وقت راه جلوی پای آدم نمیذاشت. چند تا فرزند بودید خانم پارک؟ 4 تا، 3 تا دختر و 1 پسر. همشون هستن انشاءالله؟ بله بله، البته سنا بالا رفته، بنابراین گرفتاری گوناگون. انقلاب که شد 25 سالم بود، یعنی 24 سالم بود. میشه دیگه، عمرم میره بالا و همه ما مسیری رو طی میکنیم، ولی مهم اینه که از ما چه به یادگار میمونه. دقیقاً. این بسیار مهم. دقیقاً. و پدر شما رو همون نوجوانی یا کودکی فرستاد فرانسه؟ بعد از دیپلم. البته میدونید چون پدرم دیپلمات بود در اون موقع، ما هم همیشه با ایشون میرفتیم. طبیعتاً اولین وابسته نظامی در پاکستان بودن بعد از جدا شدن هند و پاکستان. مثلا این اولین ماموریتی بود که ما خانواده هم با ایشون رفتیم البته، و چندین بار پیش اومد. بعد البته دوران مصدق بود در تهران که ما دوباره رفتیم. پدرم مادرم و ماها رو فرستادن خارج برای اینکه زیادی شلوغ بود. اون موقع هم پاریس بودیم. بعد اومدم تهران دبیرستان رازی. بعد از دیپلم دیگه رفتم فرانسه برای تحصیلات دانشگاهی. و بعد دیگه 3-4 سال اومدم ایران پیش آقای هویدا بودم. بله. و دیگه عروسی کردم اومدم فرانسه. از اون موقع تقریبا همیشه خارج بودم. 30 سال البته امریکا جز این خارج بودن ها. و دیگه 78 سال آخری بود که ایران رو دیدم، چند روز بعد از میدان ژاله. دیگه نرفتم. حالا هیچ با پدرتون صحبت کردید؟ چه احساسی داشت؟ البته. چی میگفت؟ البته البته. ما وقتی که میدان ژاله پیش اومد، ما داشتیم میرفتیم شمال. پدرم یه ویلایی داشتن نزدیک نوشهر و اینو رادیو تو رادیوی ماشین شنیدیم. پدرم جلو نشسته بودن با راننده، اصلا رنگش شد مثل گچ.
بعد دیگه نمیتونه صرف بزنه. تا اینکه رسیدیم به منزل حالشون اصلا بد بود، یعنی نمیتونستن واقعا صحبت کنن. بعد مادرم میگفتن که خب فکر میکنی که چی شد، چه جوری شد؟ رادیو گفته بود مثل که 60 تلفات داده بود این حادثه. پدرم گفتش که ای داد وقتی میگن 60 یعنی باید اینو اقلا 10 برابر کرد، که نبود البته، بله. کمتر بود، البته یه نفرم زیادیه، ولی بله. خب و همه این اتفاقات رو ما همیشه با هم صحبت میکردیم، همیشه درباره همه چیز. آیا بدبین بودن؟ فکر میکردن کار تمومه یا نه؟ هرگز. هرگز. کی اصلا فکر میکرد چنین چیزی؟ فکر میکردن که اشتباهاتی میشه و کم کم درست میشه همه چیز، مردم میفهمن. البته دیگه چریکا و اینم شروع شده بود در اون زمان، ولی نه هیچ وقت بدبین نبودن نسبت به آینده اصلا. وقتی که وزیر اطلاعات بودن، امروز صبح یادم افتاد چون فکر میکردم که درباره چه چیز مطالبی صحبت خواهیم کرد، وقتی که وزیر اطلاعات بودند، حالا شاید شما بتونین من این مجله روزنامه رو برام پیدا کنین، دائم این آخوندا میومدن هم منزلمون هم دفتر ایشون، دائم پدرم سعی میکردن که با اینا کنار بیان. خیلی خیلی از آخوند جماعت بعدشون میومد، به غیر از یکی دو نفر مثل شریعت مداری و اینها که نه دوست نه، ولی یه نوع رابطه نه شریعت مداری هیچ وقت نه شریعت مداری نه اوکی. بقیه رو نه، بقیه رو میگفت که میدونین درباره خمینی بعدها میگفت، بعد از این 62 نمیدونم چه سالی میشه این شلوغی ها که تهران خمینی برپا کرده بود، سال 42 بود. 42 که خمینی مهمون پدرم بود دیگه، حتما شنیدین چندین هفته و می اومدن خونه برای مادرم و من تعریف میکردن که صحبت چی بود و میگفتن که چون همه دائم می اومدن پیش پدرم که با این آدم صحبت بکنین که از ببخشید خر شیطون بیاد پایین و اینا، پدرم میگفتش که متوجه نیستین، به ما هم میگفت این آدم کرگدنه، این آدم یه چیزیست که از ما قبل تاریخ اومده. کرگدن چیکار میکنه؟ اون هدف رو میبینه و به تاخت میره بدون اینکه توجه بکنه که دوروبر چیه و نتیجه چی خواهد بود. فقط میخواد این برسه به این چیزی که تو ذهنش هست. کرگدن یعنی این. و بعد از اینکه تو این مدت وزارت اطلاعات که کوتاه بود، فکر کنم یه سال و نیم وزیر اطلاعات بودن، بعد شدن سفیر در پاکستان. خیلی خوب یادمه که بعضی وقتا میرفتم مثلا از بیرون میمدم اینا، میبینم یکی دوتا از این آدم های با عمامه دارن میرن توی دفتر پدرم، دفتر منزل، و مرتب من اینها رو میدیدم. شبا هم برامون تعریف میکردن که فلان آیت الله فلان مجتهد فلان کی اومده بود وزارت اطلاعات دیدنم، تعریف میکرد درباره این شخص، یعنی تعریف میکرد که میگفت که چه جور آدمیه. و یه روز صبح دیدم که اطلاعات که در اومد یک تیتر گذاشته بود به این بزرگی، پاکروان میگوید من اشتباه کردم، و توی مقاله توی مصاحبه و اینا میگفتن که من فکر میکردم که با این آدما میشه کنار اومد صحبت کرد، ولی کاملا الان متوجه میشم که این اشتباه بود، نمیشه اصلا با اینا صحبت کرد. سعی کرد که یک بحث منطقی رو راه انداخت، هیچی گفتن هیچی، و مقاله خیلی مفصل بود، من متاسفانه ندارم این رو. خانم پاکروان آخرین بار پدر رو کی دیدی؟ یه بار شما رفتید ایران، بعد پدر اومد پاریس، تابستان اونجا بودم، همونطور که گفتم میدان ژاله و سینما رکس، این دوتا حادثه رو من ایران بودم، بعد اومدم پاریس و ماه پاییز 78 یعنی پاییز قبل از انقلاب، پدرم مادرم رو با مادرم اومدن پاریس، و اینو یکم مفصل تعریف میکنم چون خیلی جالبه، شما اگه خواستین بعدن قطعش کنین. نه شما آزادید همه جور. پدرم یه روز یه شنبه بود، غروب پاریس زمستون، میدونین خیلی هوا بد بود، پدرم چندی قبل سکته کرده بود، دو سه سال قبل، و حالش کاملا خوب بود ولی خب هنوز ضعیف بود.
به من گفتن که ما همه فرانسه زبون بودیم توی خانواده، برای اینکه جدن در جد همه در اروپا بزرگ شده بودیم. پدرم گفتن که به من، مادرم گفت، به مادرم گفتن چیزی از بیرون میخوای، اینا ما داریم میریم بیرون. مادرم گفت کجا تو این سرما؟ پدرم به من گفتن که بریم دواخونه. گفتم نمیدونم دواخونه باز یه شنبه غروب کجا باشه، اینا نسخه اگه دارین بدین من برم بگیرم بیام. گفتن نه با هم بریم. بعد رفتیم پایین تو خیابون، راه افتادیم. پدرم یکم از خونه که دور شدیم ایستاد، گفت یه چیزی بهت بگم. گفتن ایران تمومه، ایران داره منفجر میشه. مادر گفتم که من میخواستم اینجا طبیب قلب رو ببینم، ایران طبیبای خیلی خوب هست، لزومی نداشت بیام، ولی مادرت رو آوردم اینجا بسپرم دستت. حالا مادرم خودش شیرزن بوده، احتیاج به چیزی نداشت، نگهبان نداشت، ولی خب پدرم گفت این رو بهانه کردم که بیام اینجا، مادرت رو میذارم پیشت و من برمیگردم. بعدها خیلی از دوستان و نزدیکان گفتن چرا نگفتی که بمون؟ گفتم اصلا به ذهنم نرسید. وقتی پدرم گفت دارم برمیگردم، میدونستم که قطعی نزد ایشون این تصمیم قابل این نیست که برگردن و بگن نه خیر خب حالا که پاریس هم بمونم پاریس. چیزی که میخواستم بگم این بود که این افراد بازاری به خصوص یه اسمی نمیشناسم هیچ کدوم از اینا رو، ولی یه اسم تو ذهنم مونده به نام روغنی که گویا خیلی معروف بود. اون خمینی تو خونه اون بود، تو خونه او بود. این آقا و چندین نفر دیگه دائم به پدرم تلفن میزدن، از تهران به پاریس تلفن میزدن، یعنی از نفلوشتو بله میگفتن که تو رو به خدا تیمسار شما برین دیدن آقا در نفلوشتو. و پدرم میخندید بهشون، میگفتش که برم نفلوشتو؟ جدی جدی میفرمایید؟ بعد یه روز بهشون گفتم که دو سه روز اینجا بودن، یه روز گفتم خب بابا اگر که اثری داشته باشه. گفت مثل این که هیچ کس متوجه نیست، این آدم کار خودش رو خواهد کرد، نه حرف من نه حرف هیچ کس روش اثر نخواهد گذاشت. یاد داستان کرگدن افتادم. و روزی نبود که از تهران مخصوصا از بازار یا از کسانی که اینجا دوروبر خمینی بودن کسی به پدرم نگه حرفش. حاجمانیان، حاجمهدیان، اسمشون یادم نیست، میگفتن اگر کسی قادره که باعث بشه ایشون نظرش عوض بشه شما هستین تیمسار. پدرم میخندید میگفت هیچ کس نمیتونه این کار رو بکنه و من خودم رو کوچیک میکنم برم اونجا که چی. منم پدر توی این ماهای آخر خبر دارید با شاه فقیدم تماس داشت؟ البته دربار بودن اون موقع، هنوز توی بازرسی، یادم نیست کدوم قسمت دربار، البته تا روز آخر اونجا بودن و شاه رو میدیدن. بله بله، نه مفصل ولی میدیدن. دوستام اونجا مثلا، حالا کسانی دیگری که اونجا کار میکردن میگفتن که پدرم خیلی نگران بود و سعی میکرد که بیشتر شاه رو ببینن، و ولی یکم امید رو قطع کرده بودن که دیگه بیماری پادشاه و بله دیگه فایده نداره، بسیار و افسردگیش همه اینا دست به دست هم داد و بعد خب بعضی رفتارها هم داد. شما به عنوان شخصی که پدرتون اون جایگاه رو داشت، مرحوم هویدا هم نخست وزیر بود و شما باش کار میکرد، روزی که هویدا رو گرفتن شما چه احساسی داشت؟ پدرم اتفاقا این صحبت رو در چیز کردیم، در وقتی که اومدن همین پاییز 78 این سوال رو از ایشون کردم که چطور میشه همچین چیزی. یک داستانی رو برام تعریف کردن، این رو البته تلفنی قبلا با من صحبتشو کرده بودن که یه اصطلاحی رو من در این از اصطلاحی یاد میکنم در یک کتابی که نوشتم به نام بازداشت هویدا، The Arrest of هویدا به انگلیسی چاپ شده. و
داستانی جمله‌ای رو من اینجا تکرار میکنم از شاه، از اعلیحضرت، که بارها کسانی که دوباره درباره بازداشت هویدا و درباره این روزهای آخر و هفته‌های آخر نوشتن، این چیز رو نقل قول از این کتاب من گفتن. البته درست نیست که از خودم تعریف نیست، دارم داستان رو میگم. پدرم تلفنی که از پاریس صحبت کردم، ببخشید یکم قاطی شدیم، هم اینجا با ایشون صحبت کردم، هم قبلش تهران صحبت کرده بودم. وقتی آقای هویدا رو گرفتن گفتم آقا چطور ممکنه همچین چیزی، گفتن که این روزهای آخر عده‌ای بودیم، چند تا اسم بردن از آقای نهاوندی و اشخاص دیگر، که جمع می شدیم برای اینکه تیمسار اویسی هم بودن بعضی وقتا، ببینیم که چیکار باید کرد. اعلیحضرت که همیشه بودن تو این جلسات یکی دو بار، از جمله اون روز به خصوص اولیاحضرت هم اونجا بودن. صحبت می کردیم گرفتن آقای هویدا کار درستی نیست، درست هست، بهتره، لازمه، از نظر اخلاق، از نظر خدمت ایشون اینا همش غلطه. هر کسی اینطور نظر خودش رو میداد و شاه هم همینطور گوش میکرد و خیلی هیجان زده، خیلی ناراحت، خیلی تو فکر و خیلی ناراحت. تلفن زنگ میزنه، نمیدونم شما هرگز این داستان رو شنیدین یا نه. چون چندین بار تو کتابای آقای میلانی و اینا اومده. بگید یادم میاد. بعد یعنی بعد از اینکه من اینو نوشتم، بعد گفتن که پدرم گفتن که تلفن زنگ زد، این رو تلفنی به من گفتن از تهران، تلفن زنگ زد و شاه تلفن رو جواب دادن. خیلی یادم نیست گفتن رنگش پرید یا خیلی تکون خورد و اینا، گوشی رو گذاشت. بله، شاه پای تلفن به این شخصی که کسی نمیدونست که کیه گفتش، نفهمید که کیه، بعدن گفتن تیمسار اویسی احتمالاً، گفتن که اینا اینجا نشستن و میگن که آقای هویدا رو باید بازداشت کرد، مردم آروم میشن و اینا. بعد همون موقع این حالت چیز بهش دست داد و گوشی رو گذاشت، گفت پدرم گفت رو کرد به ما و گفت که میگوید، بدون اینکه بگه کی، میگوید از نان شب واجب تر است. خب بعد این داستان رو من نوشتم تو همین بازداشت هویدا و پدرم گفتش که این اصطلاح فرانسویه، نمیشه ترجمه کرد. یه کسی که خیلی دست و پا میزنه و با چیزی خیلی مخالفه، پدرم این رو درباره شاه گفت در اون لحظه که یک حالتی بهش دست داده بود که نه، نمیشه این کار رو کرد، هیجان زده. و اولیاحضرت نزدیک شدن به ایشون و یواشی، ولی پدرم شنید، به انگلیسی به شاه گفت We are digging our own graves. معنی رو میدونین؟ انگلیسی حتما شما درخشانه. قبر خودمون میکنیم. پدرم درست این نزدیک به این زوج، یعنی اولیاحضرت مخالف بودن. بله بله، خود شاه هم مخالف بود. مثل که آقای قطبی هم اونجا بود، آقای نهاوندی اونجا بود، دیگه کیا بودن، 7-8 نفر بودن تو این جلسات. خانم پاکروان، اجازه بدید ما یه درنگ کوتاهی بکنیم و خواهش میکنم. دختر زنده یاد شجریان، مثل پدر، میشنویم و باز میکنیم. فوق‌العاده. با درود دوباره. من کسی نمیشم، اینقدر خانم پاکروان گفته های ناگفتهی دارن و جالب. خدایا چرا باید این مرد بزرگ اون سرنوشت رو داشته باشه؟ سوال تلخیه، چه لحظه خبر به شما رسید؟ 22 فروردین ساعت، من پاریس بودم، خواب، بچه ها رفته بودن اسکی، مثل این که پسرام کوچیک بودن، ساعت 6 صبح تلفنم زنگ میزنه.
بغل تختم بود. برادرم بود از تهران. برادرتون هنوز تهران؟ هنوز تهران بود. به فرانسه گفت. ببخشید شب این رو هم بگم که شب قبلش ما پیش مامان بودیم با چند تا از دوستان. این اون موقع مثل الان که نمیشد رادیو همه جا رو شنید و اینا. یه رادیویی داشتم خیلی قوی. با اون رادیو رفته بودیم منزل مامان که اخبار رو بشنویم، برای اینکه یه کسی به ما گفته بود که مثل اینکه امشب محاکم است. و ما تا یک بعد از نصف شب اینطورا گوش کردیم رادیو رو، ولی صحبتی نشد. برگشتم خونه خوابیدم. میگم همونطور که عرض کردم 6 صبح تلفن زنگ زد و برادرم گفت تموم شد کشتنش. شما میدین چه کسایی آدم نگاه میکنه. پدر شما مرحوم خلعتبری، مهندس ریاضی، مرحوم روحانی، اون روز خیلی آدم های خوبی. اصلا آدم میبینه اینا چرا این آدم ها، باورم نمیشه. بعد بلافاصله گوشی رو گذاشتم همطور مات. آدم چه حالی داره بله. وقتی به تو میگن پدرتون رو تیربارون کردن. البته یه گوله بیشتر نبود، چون مراقب بودن که زیادی مصرف نکنن، یه گوله زده بودن. بلافاصله دوباره تلفن زنگ میزنه، گوشی رو برمیدارم، صدای یه خانومیست که نمیشناسم. گفت اسمم رو گفت و گفتم بله بفرمایین. گفت من آذر پژوهش. خواستم بهتون بگم که من الان این خبر رو شنیدم و باید بدونید که وقتی کوزه‌گر با افرادی مثل پدرتون روبرو میشه حتما برنده است، برای اینکه کسی مثل پدرت به هیچ صورتی نمیتونه از خودش دفاع کنه و نمیخواد دفاع بکنه. کوزه‌گر برنده است. و دیگه آذر اون زمان پاریس بود هنوز؟ نمیدونم، فکر میکنم ایران. فکر میکنم از ایران تلفن زد، چون تازه ایران خبر رو پخش کرده بودن 5 صبح. اینطور آذر از بهترین همکاران من بود تو رادیو. عجب یه برنامه منو اجرا میکرد که من مینوشتم، نازنین بانوی سرولم که فرانسه است و فعال. خب شما خبر رو گرفتید فوری؟ آماده لباس پوشتم و اینا، رفتم سوار ماشین شدم، رفتم پیش مامان. مادرم میدونست؟ مادرم میدونست من تلفن زده بودم. و مادرم در رو باز کردن، دیدم که من جینز تنم کرده بودم و یه تی شرت با یه ژاکت، نمیخواستم سیاه بپوشم. رسیدم پیش مامان، مامان در رو باز کردن. مادرم شیرزن بود، میدونین خیلی آدم قوی بود. و چجوری بگم، علاقش به پدرم بالاتر از این بود که خورد بشه اینا. بیشتر همین که چنین فردی رو این همه سال تو زندگیشون بود، اون رو به اون فکر میکردن، نه اینکه از دست رفت. بعد دیدم مادرم یک دامن سیاه‌سفید تنشون بود و یه پولوور سفید. دیدم بدون اینکه صحبتی کرده باشیم در واقع هیچ کدوم سیاه نبود. سیاه رنگ اینا بود، سیاه رنگ این آدمای مفلوک در واقع. اینا آدم نیستن، آدم نیستن. آدمی که بتونه بکشه. شما الان این روسا ببینید یه بچه 10 ساله رو تو ماشین میزنن میکشن. کیان اصلا قلب ما رو داغون کرد. اصلا بعد این بچه های جوون این محکوم به اعدام میکنن. یعنی خب خانم پاکروان، به هر حال آدم چند گاهی سوگواره، داغداره، سخت براش. چه شد که پیش دکتر بختیار رفت؟ والا من پسر دکتر بختیار رو، یعنی گی بختیار رو که اینجا بود، از دبیرستان میشناختم. عجب. و وقتی که آقای بختیار با کی بود که اومدن پاریس؟ دکتر برومن؟ نه، از یادم نیست، دو نفر بودن که از ایران تونستن با هم بیان. وقتی که رسیدن پاریس، من بعد از چند روزی
با گی تماس گرفتم، گفتم که میدونم که پدرت که الان همه اینقدر محبوبن ایشون و واقعا قهرمان که در این شرایط چنین کار مشکلی رو قبول کردن و اینا، و متاسفانه امکان نداشت که به جایی برسه. بله. خدا رو شکر که تونستن برسن به فرانسه و من هر کاری از دستم ساخته است با کمال میل. به هر مقداری خبرنگار میشناسم، مقداری مطلب مینویسم، هر کاری که میتونم بکنم. بعد رفتم با مامان پیش ایشون در همون بولوار قصبه بودن، هنوز نرفته بودن 17 نرفته بودن سورن، خونه شون نوعی بود پیش دکتر بلومن. رفتم اونجا و خیلی لطف کردن و گفتن که این داستان رو برام گفتن، برای شما جالبه حتما که نسبت به پدرم اینطور لطف دارین. گفتش که قبل از هر چیز اینو بگم که وقتی شاه اومد به قاهره، رسیده بود به قاهره، من از ایران که خارج شدم بلافاصله تلفن زدم، ایشون قاهره بودن. یکم برعکس گفتم چیز رو، روزای آخر بود دیگه تقریبا، و تلفن زدم بلافاصله به ایشون که بگم که رسیدم و اینها. تا گوشی رو برداشتن من عرض ادب کردم و سلام گفتم، ایشون گفتن پاک روان چرا؟ گفتن اولین حرفشون این بود، پاک روان چرا؟ و اولیا حضرت هم بارها به من گفتن که چقدر این اعدام برای ایشون خیلی خیلی مشکل بود. خیلی مشکل بود. بعد هیچی، با مامان نشستیم و یه صحبت از این ور اون ور و چطور شد ایران و اینها، چطور شد که ایشون خارج شدن. البته از کسی اسم نبردن، فقط کلن گفتن که چه خوشبختانه نجات پیدا کردن. و من همون موقع گفتم همین حرف رو که اگر کاری از دست من ساخته است، به هر حال چند زبون میدونم و مقداری با مدیا و اینا آشنا هستم، فکر میکنم بتونم که فایده ای داشته باشم اینجا. امیدوارم در تشکیلاتتون هر طوری شما میخواین ترتیب دفترتون و اینها رو بدین، اگر جایی برای من باشه با کمال میل میام خدمتتون، که از همون موقع شروع شد. شما قبلا در نخست وزیری با دکتر بختیار کار نکرده بودید؟ نه خیر، اصلا من ایشون رو نمیشناختم. پدرم درباره ایشون صحبت کرده بودن با هم چندین بار پای تلفن وقتی که آقای بختیار نخست وزیر شدن، چون خیلی طول کشید تا نخست وزیری پیدا شد. گفتند که چندی قبل برام یه نامه نوشته بودن که متاسفانه اگر تمام سنگای این مملکت رو بلند کنیم زیرش رو نگاه کنین، کسی پیدا نمیشه که هم لیاقتش رو داشته باشه و هم شجاعتش رو داشته باشه که نخست وزیر بشه. بعد تلفن زدن به من، تقریبا هر روز صحبت میکردیم تلفنی با مامان و بابا. گفتن که حالا یادم نیست اون کسی که در شلوغیای یونان چند سال قبل نخست وزیری رو قبول کرده بود، به. پدرم گفتش که کسی که منتظرش بودیم و فکر نمی کردیم داریم پیدا شد. آقای بختیار قبول کردن، مثل اسم اون سیاستمدار یونانی رو بردن، گفتن مثل اون، و خیلی خوشحال بودن، خیلی خوشحال بودن. گفتن با اون میشه شاید مملکت رو نجات داد. تنها امید بود دیگه. خب توی نخست وزیری من یادمه که پری کلانتری، خانم کلانتری بود که خب خیلی با هم دوست بودیم زمانی که دکتر بختیار نخست وزیر شد. در واقع هر لحظه دکتر بختیار فارغ بود زنگ میزد بودو علیرضا دکتر سرش خلوت، و من بودو میرفتم. میرفتیم پیش دکتر، میشستیم یه ساعت دو ساعت حرف میزدیم. من تو اون 37 روز 37 مصاحبه باشم، عجب. هر روز در عجب. و تو روزنامه من دبیر سیاسی روزنامه اطلاعات بودم، همه این کمونیستا و این اسلامی ها اعتراض میکردن چرا بختیار، چرا امام خمینی. گفت امام خمینی هر غلطی امروز نکرده، دکتر بختیار رو من ازش سوال کردم. هر روز بعد پاریس که اومدن، متاسفانه من شما رو ندیدم تو دفترشون، خانم کلانتری رو دیدم و بعدها شنیدم که شما چه کارهای مهمی اونجا انجام دادید. خود شما احساستون به دکتر بختیار چه بود؟
یه مردی با فرهنگ فرانسوی بله. و فرهنگ ایرانی خالص، این آدمی که هر یه رو عبارتش یه شعر حافظ بخونه، یه شعر سعدی کاملا کاملا. میتونی زمان خیلی گذشته، دوران سختی بود. متاسفانه ایشون که جای خود از نظر همطور که گفتم شهامت و تحمل و بشر دوستی، دموکراسی، تمام این ارزش ها رو عمیقا داشتن، شکی نیست. منتها مملکت از هم پاشیده بود، عده‌ای بی زندگی و بی خانمان و خارج، منظورم افراد خارج، کسانی که تا دیروز سر کار بودن، زندگی داشتن، خانوادهشون رو بزرگ میکردن، بچه‌هاشون رو بزرگ میکردن، درآمدی داشتن، یهو موندن بدون هیچی. آقای بختیار تنها امید بود برای خیلی کسانی که نه، برای کسانی که میخواستن کمک بکنن، کسانی که وسیله داشتن، از نظر مالی میتونستن کمک بکنن. خیلی طرف به سراغ ایشون اومدن و گفتن که هرچی که میخواین مال شما. این اشخاصی که نمیدونم یه 10-12 نفری شاید بیشتر مونده بودن همینطور، بلافاصله پیداشون شد، جمع شدن و همون سیستم سابقی که همیشه ما داشتیم، تملق و آقای بالا سرمون رو، نمیدونم شاه خودمون رو، نمیدونم نخست وزیر خودمون رو، اینا رو آقای بختیار هم نمیخواستن تو ذوق اینا بزنن، تعاملشون میکرد و گوش میکرد دیگه. بعضی وقتا ما یکی دو بار با هم اصلا چیز داشتیم. مهشید امیرشاهی تو اون کتابش قشنگ اینا رو گفته، یعنی واقعا نخوندم، خیلی جالب این نخوندم. کتاب در حضر و در سفرش هر بله. دو و اونجا دونه دونه این کاراکترها رو البته با اسم دیگری بله بله معرفی بله. کرده و واقعا دقیق معرفی شنیدم. دقیق و متاسفانه رو منم خیلی اثر گذاشت، 100%، چون ایشون بعضی از این تملقا و این صحبت ها رو قبول میکردن و من میرفتم سورن، هفته یه دفعه نهار میخوردیم و چیزی اگر بود، صحبتی، مدرکی، نامه، چیزی اینا رو صحبت میکردیم، به غیر از کار دفتری روزمره که بودن اونجا انجام میدادن. بعد من یکی دو بار واقعا یکم به خودم اجازه دادم تند صحبت بکنم. میگفتن که تو چرا نمیایی که ببینی چقدر در ایران منو میخوان و همه شبا یواشکی میان بیرون، عکسام میذارن، پوسترام میذارن رو در و دیوار اینا. میگفتم ممکنه، ولی قربون نیست اونطوری که به شما میگن. اگر که بیشتر از حدی که در واقع هست شما قبول بکنید، شاید در نقشه هایی که احتمالاً باید کشید و پیاده کرد اشتباهی بشه. در وقتی که واقعیت رو آدم عیناً نبینه، نمیگفتم بهش اینطور البته، بلایمتر عصبانی میشد. خب خانم پاکروان، جدای از اینا، شما به عنوان یه نویسنده در عرصه فرهنگ و ادبیات مطرحید، از کی شما شروع کردید نوشتن؟ 6 سالگی. عجب. بله. 6 سالگی. چی نوشتی؟ مدرسه ژاندارک میرفتم، بعد پدرم شد وابسته نظامی در پاکستان. من توی یه نامه‌ای به مادر بزرگم امینه پاکروان که تهران بود، وقتی رفتیم نامه نوشتم که تو با کشتی اومدیم و اینطور شد و در مسقط یا نمیدونم کجا، این تمام این جزیره های خلیج فارس و بندرهای خلیج فارس، دریای عمان، اینطور بود و اینطور بود و بچه اومدن مروارید فروختن به جلوی کشتی اومدن و از این حرفا. بعد اینو فرستادم برای مادر بزرگم، مادر بزرگم گفتن که این خودش یه مقاله کوچیک میشه، سفرنامه، چرا اینو درست نمیکنی بفرستی به این ادال کودکان، چیز مدرسه ژاندارک، یه مجله کوچیک 2 صفحه‌ای داشت، یه نشریه کوچیکی داشت. گفتن چرا اینو درست نمیکنی بفرستی اونجا. منم
خب بچه بوده این گوش میکنه، فرستادم بلافاصله این چاپ کردن و من دارم این رو اصلا. از اونجا دیگه شروع کردم نوشتم. وقت اولین کتابتون کی اومد بیرون؟ خیلی بد، خیلی بد. اولین کتابم مقداری داستان کوتاه و شعر و اینا تو امریکا نسبتاً زیاد توی مجله های ادبی و اینا در اومد. تو پر و نه تو. چنته رو که من 9 سال سردبیرش بودم، چنته سردبیر؟ مجله چنته که بله. مجله انگلیسی زبون پر بود بله. و آقای سجادی هم بله. با من همکار بودن، ولی من سردبیر این بودم. در واقع علی بود و حوزش، نه علی سجادی بله. من حوزش 9 سال اینو اونجا در آوردم و مقداری خودم هم توش. آمریکا چی کار میکردی؟ درس میدادی چی کار میکردی؟ نه نه، بیزنس رایتر بودم. آه. توی پیش مدتی پیش ای بی ام و اینا. آه. اصلا ربطی با ادبیات نداشت، ولی خب این مجله چنته بود که دارم. علی داد اینا رو دو جلد کردن. اصلا خیلی خوشحال میشم وقتی میخونم چیزایی رو که اونجا همه همکاری میکردن، خبرنگارا، کارگردان ها، نمیدونم شاعر ها، انقدر چیزای قشنگ داریم تو این مجله. بعد دیگه چی نوشتم؟ همون موقع ها همین The Arrest of Hoveyda رو نوشتم که جباری در کالیفرنیا چاپ کرد. این به فارسی هم دو تا ترجمه متفاوت در اومد بعد از چند سالی که این یادم نیست کی بود ترجمه کرده بود، خیلی چیز موسیقی نوشته بود، چون خیلی علیه خمینی و اینها توش مطلب بود دیگه. بعد این میدونم وقت کمه، این کسی که ترجمه کرده بود و داده بود به چاپ رسونده بود این رو، یه پیش چیزی نوشته بود که پیش گفتارش گفته بود که ما قاعدتا نباید از این افراد طاغوتی فاسد فلان اینا چیزی بنویسیم، منتها میخوایم نشون بدیم که تا چه اندازه اینا پلیدن که ببینین چه جوری درباره زرنگی کرده دیگه فوق‌العاده. بعد یکی دو سال بعد یکی دیگه هم اینو ترجمه کرد، ولی فقط قسمت بازداشت هویدا، چون چند تا داستان دیگر همون تو هستم. بعد دیگه اومدم فرانسه و اینجا پشت سر هم چندیم. کتاب بعدیتون چی بود؟ همین کتاب آزادی در فرانسه در 2015 که قصه 2009 رو آوردی. 2009 البته سبز. اول انگلیسی چاپ شد کم چاپ شد، کم فروش رفت و داستان ندا نیست، داستان یه دختر به نام رها که توی این چیزا شرکت میکنه، در واقع داستان الانه و یکی دوبار پلیس چیزم همین گشت فلان اینا هم جلوشو میگیرن، بعدم بالاخره میگیرنش برای اینکه سنگ انداخته بود، نمیدونم چیکار کرده بود یا با موی باز رفته بود بیرون. خیلی از این داستانا شبیه الانه. بعد توی زندان بهش تجاوز میشه، از این گاردا سه تا بهش تجاوز میکنن و این دختر با شهامت عوض اینکه وقتی که آزادش میکنن عوض اینکه بره تو خونش قایم بشه گریه بکنه، میاد اینا رو میکشه به دادگاه و تمام مملکت اصلا به چیز میفته. یعنی خیلی کار مهمیه این داستانی. بالاخره هم پا میشه میره امریکا، میگه که این مملکت درست بشو نیست. ولی الان چی در دست داری؟ الان یک بیوگرافی شاه. عجب. بله. عجب. چون من ایشون رو وقتی 5 سالم بود شناختم و از اون موقع دیگه بارها و بارها دیگه دیدنا و چی دربارشون فکر میکردم، چیا میشنیدم، تمام اینها. چون برای که راجب شاه زیاد کتاب نوشته شده، این اصلا یه چیز دیگه است. آقای افخمی، آقای میلانی و دیگران و دیگران. بله. کار شما یک بانویی که به هر حال در دربارم بوده و در حاشیه و تماس مستقیم هم داشته، با شاه بانو هم نزدیک بوده اینا و هست خوشبختانه. امیدوارم کتاب من هرچه زودتر. شما تو سنا بودید که شهر بله بله بودن. ایشون لطف کردن گفتن که فلان کسم باید با همراه من بیاد. خیلی لطف دارم. روز قشنگی بود. خیلی خیلی یعنی حرمتی که برای شهبانو گذاشتن به اعتقاد من اصلا فوق‌العاده بود. و ایشون یعنی کی لایق‌تر از ایشون؟ یعنی شما فکر کنید در طول این 43 سال
رژیم جمهوری اسلامی جز یک کتاب قلابی به نام مادر ایشون بله بله کتاب بله قلابی بله از قول ایشون هیچی دیگه نتونسته بگه. یعنی حتی یک من همیشه میگم بانوی جوانی که همسرش پادشاه در میگذره تمام چشما متوجهش، ایشون با یه لباس نامناسب تالو بیرون نیومد، بچه‌هاش کاملا یعنی این بانون مسخر اون حشمت شرقی و در این حال زیبایی. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبایی سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته بود. علیرضا نوری‌زاده به اتفاق سرکار خانم سعیده پاکروان، نویسنده، روزنامه‌نگار و محقق و دختر زنده یاد تیمسار حسن پاکروان که خمینی جنایتکار او را به قتل رسوند. تا دیدار بعدی در پناه پروردگار ایران، پروردگار عاشقی که قاسم جبار نیست، بخشنده مهربان. بدرود. آفرین.